سلام و عرض ادب و احترام خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحالم که چند دقیقه رو فرصت دارم باهات همسفر کلام لسان و غیب باشم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای بریم سراغ پیام امروز. مطلب طاعت و پیمان و صلاح از من مست، که به پیمان کشی شهره شدم روز الست. من همان دم که وضو ساختم از چشمه عشق، 4 تکبیر زدم یک سره بر هر چه که هست. می بده تا دهمت آگهی از سر قضا، که به روی که شدم عاشق و از بوی که مست. کمر کوه کم است از کمر مور اینجا، ناامید از در رحمت مشو ای باده پرست. به جز آن نرگس مستانه که چشمش مرساد، زیر این طارم فیروزه کسی خوش ننشست. جان فدای دهنش باد که در باغ نظر، چمن آرای جهان خوشتر از این غنچه نبست. حافظ از دولت عشق تو سلیمانی شد، یعنی از وصل تواش نیست به جز باد به دست. غزل 24 حافظ. بعضیا بر این باورن که جهانبینی حافظ بر این اساسه که خودشو تسلیم به حکم سرنوشت کرده، یعنی تقدیر و سرنوشت انسان ها از قبل معلومه و از خودشون اختیاری ندارن. بعضی بر این باورن که با این غزل حافظ چنین عقیده‌ای داره و برخی دیگر اینو روی این حساب در نظر میگیرن که طبق این غزل دو جهان، این جهان و جهان بعدی، برای حافظ هیچ ارزشی نداره. میگه خب پس اگر قراره که من دستی در تقدیر نداشته باشم، با من کاری نداشته باش، بذار من بادمو بنوشم. و این داره کنایه میزنه به اون ریاکاران و کسانی که دارن با اسم دین و مذهب دیگران رو فریب میدن. و ببینیم امروز پیام برای من و تو چی داره. این که میگه الان زمان و صلاح اینه که به عهدی که بستی پایبند باشی تا پشیمون نشی و بتونی تقدیر رو به دست خودت بگیری. اگر تازگی ها با خودت قول و قراری گذاشتی، عهدی بستی، اینجوری نباشه که فقط شب موقع خوابیدن که داری آرزوهاتو مرور میکنی به خودت وعده وعید اینو بدی که باید فلان کارو بکنم، فلان موضوع رو باید شروع کنم. اینجوری باشه که بتونی پیگیریش کنی. و چه روز و تاریخی بهتر از امروز، 13 فروردین، پایان تعطیلات نوروزی و فردایی که قرار دوباره زندگی به روال قبلی خودش برگرده. اینو به فال نیک میگیریم این پیامو. اینکه فردا صبح که از خواب بیدار شدیم میتونه یک حرکت تازه باشه، بخوایم یک نسخه بهتر از دیروز خودمون تبدیل بشیم. چقدر خوبه که امروزو که فرصت داریم یه مرور بکنیم، ببینیم چه کارهایی رو انجام ندادیم که میتونستیم و چقدر بجاست این
دعا که خداوندا آرامشی عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم، شهامتی که تغییر دهم آنچه را که میتوانم، و دانشی که تفاوت این دو را بدانم. اینی که گفتم فقط برای خود من یک دعا نیست، خب یک سبک زندگیه. امروز ما ذهنمون بین شدن و نشدن هاست، بین انجام بدم یا ندمه، و دعایی که به ذهنم خطور میکنه و چقدر مناسبت داره با این اول پیام لسان و غیب اینه که از خدا میخوام امروز توی زندگی تک تکتون اون کارهایی که نمیتونی انجامش بدی، قدرت انجام دادنش رو به هر دلیلی نداری، خللی در انجام اون کارهایی که میتونی انجام بدی ایجاد نکنه. و این تفسیر همون دعای قبلیه. پیام پرواضح میگه که امیدوار باش. همه ما با امید زنده ایم. میگه که رحمت و برکت خداوند شامل حالت میشه و غرق در نعمت میشی، و بسیار مراقب باش که غرور و تکبر بیجا باعث از دست رفتن چیزهایی که به دست آوردی نشه. پیام در ادامه میگه وقتی که موقعیت و امکانات فعلی خودتو با هدف بزرگی که در نظر داری با اون آرزوات مقایسه میکنی، احساس پوچی و نگرانی میکنی. پیامی که اینو داره بهت میگه راهکارم داره، میگه اینو به خاطر داشته باش که خداوند قادر مطلقه. تو اصلا وظیفه نداری به این فکر کنی که چجوری، توسط کی، کجا قراره برات گشایش صورت میگیره. تو امروز وظیفت تصور کردن و تخیل کردن و تمرکز روی اهدافته. همین که نیم قدمم هر روز بهش نزدیکتر بشی و اونو بنویسی، سهم و نقشتو به شدت به درستی انجامش دادی. تو بخواه فقط. پس امید خودتو به لطف و مرحمت الهی هرگز از دست نده. عشق به زندگی و فعالیت و علاقه به پیشرفت توی وجودت موج میزنه. در این انتها پیام میخواد بهت این مژده رو بده که تا موفقیت راه چندانی نداری، فقط باید از وقت خودت حد اکثر استفاده رو بکنی و زمان خودتو بیهوده تلف نکنی. این بود پیام امروز. ممنونتم که تا اینجا با من همراه بودی و لایک ها و کامنت های شما همیشه به من انرژی داده و ممنونم بابتش، و از این که به اشتراک گذاشتن ویدیوهای این چنل به بزرگ شدنش دارید کمک میکنید، ازتون ممنونم. یا رب این قافله را لطف ازل بدرقه باد. پوینده باشی و پایدار.